حداقل اگه شبیه کارن بشم چیزی به هم نمیگی دیگه. دلنواز. نه دلنواز، این کارو نکن لطفا. از شکل کارن بیا بیرون لطفا. چی کار کنم؟ چی کار نکنم؟ خودم هم نمیدونم. چه کارا که نکردم ولی یه ذره هم روت اثر نذاشت. آخه آدم انقدر بی‌احساس تو دلش نسبت به عشق یه نفر یه ذره هم احساس نداره. آخه آدم انقدر ظالم. ببین دلنواز، تو با من دعوا داری دیگه. دعوات با منه. کارنو نیار وسط. لطفاً اونو نکش وسط، باشه؟ اونو اذیتش نکن لطفاً اذیتش نکن. پای اون بیچاره رو وسط نکش دلنواز. لطفاً ازت خواهش میکنم حرفمو گوش کن لطفاً. من با هیچ کسی دعوا ندارم ولی عاشق واقعی. منم مثل تو چاره‌ای ندارم. تو که کارنو ول نمی‌کنی. چون به خاطر اون دختر است که هیچی نمیفهمی. اگرم میفهمی خودتو میزنی به نفهم بودن. دلنواز نه. هیچ حقی نداری که عشق منو پس بزنی. کارنو دوست داری آره؟ از کارن خوشت میاد؟ پس باشه. از امروز منم کارنم. تو بتونی به کارن محبت کنی، یعنی بتونی به من محبت کنی. چون که این آخرین راه چاره‌ایه که دارم. من که نمیتونم همینطوری ولت کنم. نمیتونم بدون تو زندگی کنم. نه نمیشه. چطور میخوای این کارو بکنی؟ اون نمیتونه تو خودش تحملت بکنه. اصلا نمیتونه تو رو تحملت کنه. اون ضعیفه، خودت هم میدونی اون ضعیفه دلنواز. پس این نخو باز کن و پرتش کن. با منم بیا بریم خونه. اون خونه‌ای که ما دوتا توش عروسی کردیم و که یادته نه؟ همونجا که میخواستیم با هم دیگه بمونی. میدونی همه چیزای اونجا چقدر بی‌صبرانه منتظرن که ما دوتا برگردیم اونجا. باشه، من حاضرم. هر جا دلت میخواد منو ببر، ولی از جسم کارن بیا بیرون لطفا. فؤاد، تو نمیتونی تو اون خونه جن زده بری. نمیتونی تو اون خونه جن زده بری پسرم. جلومو نگیری. نه پسرم، نه. نمیتونم به خاطر خودم جون کارنو به خطر بندازم. جلومو نگیری. تو کارنی یا دلنواز، هرچی که هستی. تو چه جور زنی هستی آخه؟ مامان جلومو نگیری لطفا. جلومو نگیری. تو چه جوری میتونی با من راست پسرش شده کنی؟ نمیتونی پسرمو با خودت ببری. جلومو نگیر مامان. نه عزیزم، نمیتونم این کارو کنم. نه پسرم، نه. نمیتونم بذارم بری. لطفا جلومو نه پسرم، نه. خواهش میکنم نه. مامان جلومو نگیر. نه پسرم، نه پسرم. خواهش میکنم. پسرم نرو. خواهش میکنم. پسرم نمیذارم بری. بیا. الان تو دستم نه هیچ نخی هست، نه هیچ مانعی. هر جا میخوای بریم دلنواز. خب الان که این نخو از دستت باز کردی، هر جایی که بخوام میتونم ببرمت. ولی مگه نشنیدی؟ توی عشق اعتماد خیلی واجبه. منم به تو اعتماد دارم. من دارم میرم. اونجا هم که رفتم منتظرت میمونم. دیر نکن. کارن چشتو باز کن. کارن کارن مامان آب بیار. کارن چشتو باز کن. کارن ये छुपी आवाज है ना खुल सके वो राज है